سلام علیکم، صبح شما بخیر. امیدوارم که انشالله دیروز را که رخصتی بود، چوٹی بود، خوب تیر کده باشین قد خانوار خو و امروز قد یک اراده نو و همت نو سنکارا و روزگار خو بورشنین بخیره. امروز روزی 6 جولای. 6 جولای یک روزی سیاه تاریخ برای آزرا. هر سال اگرچه آزرا باید این روز را بطور روزی سیاه یاد برگزار کنه و بر نسل نو را خبر کنه که در این روز شکار شد، لیکن آزرا د فراموشی د دنیا از تمام اوله. قوم آزرا گذشته های خورا قطعا یاد نداره. د این کار د دنیا آزرا اوله. د عبرت نگرفته تو قوم آزرا د دنیا اوله. 41 سال شده لیکن آزرا تبال عبرت نگرفته. نه آزرا افغانستان عبرت گرفته، نه آزرا پاکستان. پیسنگ تباهی آزرا روزی 6 جولای سال 1985 دمزی روز اشته شد. امروز ما یک تحریری تازه اسحاق محمدی را بلدیشم ترجمه کردم د آزرگی. اسحاق محمدی د نیویورک میشنه و اسحاق محمدی از دانشگاه بلوچستان، از بلوچستان یونیورسیتی د تاریخ ماستر کرده بود و دایرکتری ارکایو ملی یا دایرکتری آثار عتیقه، اداره آثار عتیقه د بلوچستان بود. اسحاق محمدی نوشتم نه که دهه هفتم قرن گذشته از این خاطرم د تاریخ منطقه ازمو یک بسیار کلان اهمیت داره که در چند سال آخری از این دهه کلان تحولات سیاسی رخ داد. در ماه اپریل سال 1978 حزب دموکراتیک خلق افغانستان که از طرف شوروی پشتیبانی میشد در افغانستان تخت سردار داود را سرنگون کرده حکومت از خود را تشکیل داد. در جواب از این تبدیلی اتحادیه کشورهای غرب در سرکردگی امریکا سیاستهای بزرگتیزانه را اتخاذ کردند. تحت امضای پالیسی بدرتیزی خو امی اتحادیه از یک طرف پشتون ضیاءالحق دیکتاتور شد که خلاف ذوالفقار علی بوٹو کودتای نظامی کرده بود و از دیگر طرف برای بند کردن راه د اقتدار رسیدن حزب طرفدار شوروی که د نام توده بود، د ایران د نام توده بود، د مقابل شی راه را برای برسر اقتدار آوردن آیت الله خمینی او دو کت که از خاطر جلاوطنی د عراق زندگی میکرد. این فیصله یا تصمیم را سربراهان امریکا، بریتانیا، فرانس و جرمنی در جلسات سران از کشورهای که نامش گرفتم از تاریخ تا 4 جنوری تا 7 جنوری 1979 که در جزیره گوادالوپ کارابین فرانس که این منطقه در تحت کنترل فرانس بود منعقد شده بود. امی فیصله یا تصمیم دمزی جزیره گرفته شد که ما باید رای حزب توده را بگیری که وی حزب طرفدار شورویه و آیت الله خمینی را بگیری. دیکتاتور ضیاءالحق رنگ و رخ اوضاع منطقه را اندازه کرده برای طول دادن اقتدار غاصبانه خوبل پاکستان نفاذ نظام اسلامی را اعلان کرد. خصوصا نظام زکات دمنه ازی نظام اسلامی شی بسیار نمایان بود که متاسفانه شیعه از روز اول بلی ازی آیت قرآن قطعا عمل نکده که واقیم الصلاة و آتوا الزکات. شیعه ملایون شی زکات راضی خاطر عمل نمونه که زکات اگر کت مردم بلی پای خسته مشه، مردم ازی بسیار خوب استفاده منه، د جامعه غریب نمونه و اینا مردم را بازی داده نمیتنه. اینا د جای زکات خمس را زیاد تعریف منه چر کی منی خمس تا
ملایو حصہ درا د خلاف ازی نظام زکات ضیاء الحق علماء و ملایون مسلک شیعہ د قیادت مفتی جعفر حسین بعد از بحث و مباحثه بسیار یک فهرست کی دبل 14 نکات مشتمل بود را تابل حکومت کرد که چند نکات بسیار اهم شما قد شما نقل منم. اول، وعلیکم السلام، اول مردم شیعه را د پاکستان از زکات دادو مستثنا بیله، یعنی مردم شیعه را مجبور نکنه که زکات بده و متاسفانه بلده گرفتو مردم شیعه درخواست میده. نمبر دو، بله ازاداری یگو قید و شرط یا پابندی نباشه. نمبر سه، تا سطح اسکول یا مکتب برای متعلمین یا اسٹوڈنٹای شیعه کورسی دینیات باید جدا باشه. نمبر چار، از کتابای درسی مواد قابل اعتراض را باید اخراج کنه. نمبر پنج، یک مجلس به نام شیعه اوقاف بورد باید تشکیل شنه. نمبر پنج بود. نمبر شش چی د دادگاه‌های شرعی باید علمای شیعه هم گرفته شنه. نمبر هفت، او رقم که سعودی عرب علمای وهابی د پاکستان مایا علمای شیعه را هم باید از نجف و قم برای بازدید پاکستان دعوت داده شنه. اینی بی رقم میگو 14 مطالبات بود که ما افتنیشی اسحاق محمدی نرشته کدم برایشم خواندم. دا اول خو ضیاء الحق چندان قصد نکرد امی علمای شیعه را. مفتی جعفر حسین مجبور شد د یک کنونشن که دماهی جولای 1980 د اسلام آباد منعقد شده بود یک درنه یا تحسن اعلان کرد. ای درنه یا تحسن پایتخت پاکستان اسلام آباد را مکمل جام کرد، مکمل منجمد کرد. چندین روز پای در پای پایتخت پاکستان بند بود و ای ضیاء الحق را مجبور کرد که ضیاء الحق سر خو پیشی علمای شیعه خم کنه. از او بعد د سرکردگی مفتی جعفر حسین یک مذاکراتی دوردراز قد ضیاء الحق صورت گرفت که در این مذاکرات امو اهمترین مطالبات شیعگون پاکستان از قبیل نددون زکات، ازاداری و تا حد اسکول یا مکتب یک کورس جداگانه دینی برای اسٹوڈنٹا یا متعلمین شیعه را قبول کده. باقی مطالبات کی کلو اهم نبود یا فرعی بود اونا را برای آینده توسط مذاکرات دو جانبه رایش را واضح که از این بعد مفتی جعفر حسین درنا یا تحسن را ختم کده اسلام آباد را سرکایشی برای گشت و گذار واز کرد. حالی چونکه مطالبات اساسی شیعگو قبول شده بود و بلیشی عمل درآمد هم شده رهی بود، از این خاطر مفتی جعفر حسین برای قبولی مطالبات نسبتاً غیر اهم و فرعی بجای جنجال کدو رای گفت و شنید و مذاکره را ترجیح داد. چرا که مفتی جعفر حسین یک آدمی بسیار مدبر بود و مفهمید که جنرال ضیاء الحق یک دیکتاتوری زخم خورده یا که از خاطر ازی تظاهرات شیعگو سر خورخم کرد یک زخم دزو لگید و ای زخم خورده دیکتاتور روز تا روز قد سعودی عرب نزدیک شده رهی بود. لہذا مفتی جعفر حسین فکر کرد که در این زمان انگولک کدون شی چندان د فایده شیعه تمام نمشه. از وقت بعد د ماه اگست سال 1982 ای عالم دانا و فامیده از دنیا کوچ کرد و علامه عارف حسینی که تحت تاثیر ایدئولوژی ولایت فقیه آیت الله خمینی بود جانشین شی مقرر شد. علامه عارف حسینی از پاڑ چنار بود، جایی که جنگ های مذهبی بین شیعه و سنی
از خود خو یک تاریخی دوردراز داره. لہذا امزو خوی جنگجویی خو بلی امزو باقی نکات بسیار موقف سخت گرفت، موضعگیری سخت گرفت، یعنی خود خورا محکم کد بجائے نرمی مثل مفتی جعفر حسین سختی کد. حالی معلوم نہیں ہے کہ ای سخت گیری را خود ازی اتخاذ کده بود یا ازیگو طرفی را توش کده بود. خلاصہ علامہ صاحب دیگو تروزا یا حالات برای احتجاج مردم را دعوت داد کہ ضیاء الحق اتحادی احزاب مخالف کی دنامی MRD کہ نہضت بحالی دیموکراسی ترجمه شسته د فارسی ایرا د زوری سوٹا درو کوشش مکت کی سرکوب کنا. دئی زمان کی دکتاتور ضیاء الحق تمام احزاب مخالف سیاسی پاکستان را د زوری سوٹا درو سرکوب مکت یک بیخ کٹے دیگا از طرف شیعگو تای بغل چی سویا کت. و دئی زمان ضیاء الحق را تورددو یک کاری احساساتی و غیر مسئولانه بود. از بخت بد از این سیاست غیر مسئولانه علامہ صاحب از تمام زیاد مردمی امن پسندی آزره کویتا تاوان بال کرد که تا امروز را ازاره کویتا ازی تاوان استای ازی تاوان خود خبر نتنستا. اگر شیعگونی تمام پاکستان بشمول شیعگونی پاڑچنار هم اگرچه ازی تاوان محفوظ نمن و از سرکوب ضیاء الحق تقریباً شیعگونی تمام پاکستان کم بیش تاوان دید مگر از تمام کده کتا تاوان آزره بال کد که تا امروز را خود خروس نتنستا. ده یه هیچ شک نیه که مفتی جعفر حسین وری یک شخصیت مدبر و دوراندیش اگر زنده مو بود این رقم خرابی و نقصانات کلان پیش نمی آمد. در تاریخ 6 جولائی در گفتی رهبر انقلاب زده تحریک نفاذ فقه جعفریه در بعض شهرهای پاکستان تظاهرات انجام داده شد مگر در کویتا سیلاب خون جاری شد. یک گینا پولیس افسر آزرا که فعلا در کانادا زندگی منا و ڈیوٹی و وظیفه شی دمزو چار را در پیشی منبار قنداری بود کی فعلا چوک شهدا نام داره. اونا گفتن که در منبار قنداری دوران جلسه ما بار بار منتظمین جلسه خصوصا شیخ توسلی و شیخ جمعه اسدی را از طرف حکومت و از طرف یک کلان افسری پولیس دیگه آزرا جناب سردار خیر محمد خان آزاره بسیار واضح پیغام رساندم که از خاطری قانونی حکومت نظامی و ممنوعیت تظاهرات یعنی دفعه موده اینجوره ماده دفعه 144 میگه ماده 144 که دبلی سرک تظاهرات یا از 4 نفر زیاد جمع شدو ممنوع است. از خاطر از دو قانون یک حکومت نظامی و یک امی ماده 144 اگر خلاف ورزی حکومت را کدین مگا حکومت سختترین اقدام منایی پیغام را مگا ما بار بار دمینه منبارا رابط ممیدو شیخین را رساندم. امی قبر نادر علی هزاره رئیس تنظیم نسل نو پارسال در سال پرگوی شهادت ابراهیم شهید هم در سخنرانی خو گفت که سردار خیر محمد خان هزاره یک روز پیش از تظاهرات یعنی در تاریخی 5 جولای از طرف حکومتی پاکستان امی پیغام را آورده بود که در شیخین باید بسیار واضح گفته شنه که حکومت قطعا اجازه نمیده و اگر کس در سرک بور شد حکومت بسیار سخت جواب میده. سردار خیر محمد خان هزاره یک ذمہدار یک قوم دوست افسری پولیس آزرا بود و دلسوز بود و خیرخواہ مردم خوب بود. یہ اس طرف کو کلو کوشش کرد کہ آزرا قد حکومت شاخ تشاخ نشنا لیکن بقولی سارجنٹ ادریس صاحب ملایو بسیار تلخ و ترش برخورد کردن یعنی رویه ملایو بسیار تند بود وقتی که پیغام را بریش بردن. خصوصا شیخ یعقوب علی توسلی خو یکرتا
از حد تیر کده جیغ زده گفت من لاپنون میسازم و آهنگی مرد مجاهد را آواز چی خوب بلند کده مردم را سری احساسات آورد و مردم را گفت از حکومت ترس نخرین برشین برو. سرجنت ادریس میگه که دزی حالات پیش پلیس فقط دو آمنده بود که یک شی بود که گاز یا اشکاور بله مردم بندازه و دویمی بود که مردم را قد سوٹا زده تیتفرک کنه. در جواب ازی انسوگیس یا گاز یا اشکاور از بین جلوس تفنگچه یا پیستل فایر شد دبله پلیس. در جواب ازی فایر پلیس را هم از طرف حکومت اجازه داده شد که تمام شی مسلح بود خط تفنگ که بله جلوس فایر کنه. چند نفرای دیگه هم امی خبر تایید مونه که اول از طرف مردم دبله پلیس فایر شد و او آدم سید شاگولی بنگش نام داشت. مردم میگه که اول نه فایر را سید شاگولی بنگش کرد که از مردم پاڑا چنار بود. در نتیجه چی دزی فاجعه خونین 30 نفر که اجده چی آزره و باقی چی پولیس و مردمی که در سرک راه مرفت کشته شدن. امو از خود خو شهید میگی پولیس هم از خود خو شهید میگه. در تاریخ پاکستان در هر دو آبادی آزره یعنی علمدار روڈ و ہزارہ ٹاؤن دوردرازترین کرفیو یا دوردرازترین قیودی گشت و شیشت مسلط شد یا تحمیل شد. هزارها مردم بیگناه را پولیس گرفتار کرد و او ترزد که کس خر را در گورون نزدد. ازبکار پولیس نمیشناخت. آزره گفته و بیچارگو را چقدر زد و کوب کرد. اینا در وقت نماز پولیس را گفت اجازه بدی که وہ نماز بخوانی. وقتی پولیس اداره برای وضو برم کرد اینا در نماز دست بسته استم شد پولیس لا بطاری ناره میزد. گفت خو یال پیش از موم دین سنیش دین. او زمان پولیس که است ازبکار نمیشناخت. در سال 1985 پولیس یک است ازبک اینجا نمده بود. دیگه پولیسا اونار خیال ازرم کرد اونار چه مگد مو سنی مو شیعی اونا قبول نمکد بیخی کلو پولیس ٹپ خورد. او زمان حضرت نگاه اقتصاد میلیون ها روپی نقصان کرد و دبین دولت دبین حکومت و آزره او تر درز پیدا شد که دا امروز تا امروز ای درز و دوری بین حکومت پاکستان بین مقامات پاکستان و آزره موجود است. 10 سال بعد از فاجعه 6 جولائی یک اهم و سرشناس نفر آزره جناب شیخ اسدی در یک مصاحبه کو اقرار کرد که اهم ترین مطالبات ازمو قبول شدد مگر اموم روز سازمان ملی یک جهتی آمدنی بود امزو مو باید مورافتی. اینجا یک گلوک سوالا در ذهن آدم مایا که وقتی امو بنیادی یا اساسی مطالبات شیعگو قبول شده بود در موجودگی حکومت نظامی یا مارشال لا در موجودگی قانونی دفعه 144 یا ماده 144 یا با یک اسپس دیگه خبردار کدون نفرای خاص حکومت برای مطالبات غیر اهم و فرعی جلوس برکدو چی ضرورت بود. حکمی ازی جلوس برکدو و ای لجبازی از کجا آمده بود. بعد از فاجعه 6 جولائی امو ریزه مطالبات که منده بود امو مطالبات فرعی امونارا کی پشتی گرفت امو مطالبات تا کجا شد. بعد از 6 جولائی چرا هیچ کس درباره از مطالبات تا امروز دان خواز نکده. آیا هدف از تظاهرات فقط آزره قد حکومت نظامی ضیاء الحق روی بری کدنی بود. آخر امی ملی یک جهتی کی بود. تحریک نفاذ فقه جعفریه قدزی یکس محکم پیمان کده بود وعده کده بود که باید بوره از خاطر زنا د میزان چوک. آیا منافع یا مفادات ملی یک جهتی از منافع یا مفادات مردم عذب بالتر بود که برای ازو که بس خاطر ازونا قوم عذر
امام روز گوسفون قربانی جوړ کړ. بعض ساقلی نوشته منه که امی انٹرویو مکمل اعتراف جرم است که در حقیقت امی بازی خونی د بهانه چارده نکات عمدن و قصدن صورت گرفته بود که مقصد چی آزره را از لحاظ کلانترین از هر لحاظ کلانترین ضربه زدنی بود. تا جای امی تظاهرات تارایشی که در افغانستان هم سر مخره در اصل یک سازش یا دسیسه خارجی بود و امی فاجعه پیسنگی نسل کشی آزره د طولی 20 سال کشتار هدفمند اشت. در این معامله شواهد زیاد موجود است که به قول اسدالله خان غالب افسوس 100,000 سخنهای گفتنی خوف فساد خلق سے ناگفته رہ گئے. یعنی بسیار کلو تو رہا ہے از خاطر ازی کی بین خودم و مشکلات پیدا مشا گفتہ نمیتنی. نمزی موضوع یک کتاب نوام امده که عنوان چی شیعگونی پاکستان ہے. یہ کتاب در انگلیش است. یہ کتاب را ایٹیر ریک نوشته کده یعنی نویسنده شی ایٹیر ریک است. اگرچه یہ کتاب درباره شیعگون پاکستان است مگر مختصرا فاجعه 6 جولائی را هم ذکر کده. نویسنده کتاب بسیار صاف نوشته کده که علامه عارف حسینی برای کمزدون حریف خو که در بین حزب یعنی گروه علامه حامد موسوی ای تظاهرات را بندوبست کرد که تا کس سر زور تا کنه. چرا که علامه حامد موسوی قد حکومت جونیجو مذاکرات کده بله یک یادداشت مفاهمتی توافق کده بود. نویسنده میگه که در تاریخ 25 فروری 1985 یک انتخابات سرتاسری بدون مشارکت احزاب سیاسی در پاکستان برگزار شد و در نتیجه چی یک حکومتی ملکی یا سیویلین در قیادت محمد خان جونیجو تشکیل یافت. یہ حکومت قد تحریک نفاذ فقہ جعفریہ مذاکرہ کت و در نتیجه ازی مذاکرہ تحریک نفاذ فقہ جعفریہ قد حکومت محمد خان جونیجو یک پیمان یا یک معاہدہ دستخط کت یا یک پیمان امضا کت کہ بعد ازو احتجاجی راولپنڈی یا تظاہرات راولپنڈی ختم شد. در پیمان 20 کی میں 1985 حامد موسوی و جونیجو برای حفاظتی راههای سنتی عزاداری اقدامات را روی دست گرفته بود و برای عمل درآمدی پیمان معاهده 1980 اسلام آباد که در وقت مفتی جعفر حسین شده بود پیشنهادات و تجاویز هم در این پیمان شامل بود. علاوه از یک رقم قانون را حکومت آوردنی نبود که قد فقه جعفریه شاخته شاخ شنه. البته عارف حسین و طرفدارایشی حامد موسوی را از طرف شیعگون پاکستان یک رقم اختیار برای مذاکره قد حکومت جونیجو دادنی نبود. از این خاطر اینا برای منکر شدن از این پیمان بهانه تلاش میکنند. لہذا عارف حسینی در موقع پنجمنا سالپرگوی پیمان یا معاهده اسلام آباد غیر از کراچی در تمام پایتختهای ایالتهای یا صوبههای پاکستان خوب محکم احتجاج را اعلان کرد. وقتی باوجود پابندی یا علی الرغم ممنوعیت تظاهرات در تاریخ 6 جولائی در شهر کویتا از امامباره قنداری یک رقم جلوس بر شد که پلیس بلشی فایرینگ کرد. اینی اقتباس بود از نوشته یہ تحریک کتابی کی درباره شیعه پاکستان نوشته کرده. اینمی نوشته از صفحه 225 کتاب زیورتکایی که در انگلیش نوشته شده.
این جی چند گبا بالکل واضح است کہ نمبر یک صدر اعظم یا بین صدر اعظم یا وزیر اعظمی حکومت محمد خان جونیجو بود و بین صدر اعظم محمد خان جونیجو و تحریک نفاذ جعفریه موسوی گروپ پیمان یا معاهده شد که بلی پیمان اسلام آباد باید عمل درآمد شونه. امو پیمان کی مفتی جعفر حسین قد حکومت ضیاءالله کنم. علامه عارف حسینی فقط برای کمزدون سیال خو برای کمزدون حامد موسوی سرتنبگی کده دو تر وقت ای اعتصاب دو وقت برای ہڑتال یا اعتصاب مردم را حکم کد کہ د تمام پاکستان حکومت مارشل لا بود یا حکومت نظامی بود. جنرل ضیاء الحق کا تمام زور کو درو نہضت مخالفین یا تحریک ایم آر ڈی را تای پای کدنی بود. ازی خاطر یگو جنجال از یگو طرف دیگر از ضیاء الحق برداشت نمیتونست چر کی از اول ایم آر ڈی اوقات از تلخ کنه. متاسفانه از خاطر سرتنبگی ملایون ولایت فقی مردم حاضرہ قد حکومت نظامی یا قد حکومت مارشل لا ضیاء الحق ڈکٹیٹر شخص جنگی کد. بعضم خوش چانسی یا خوش قسمتی عذاب بود کہ جنرال محمد موسی خان ہزارہ زندہ بود کہ بعد از فاجعه بعد از سانحه 6 جولائی فوراً خود کوئٹہ رسن و امزو ارتباط امزو روابط امزو تعلقات کہ قد نیروی مسلح پاکستان داشت و قد خودی ضیاء الحق داشت امزو روابط استفاده کده بعد از کوششای بسیار زیاد حاضره را از انتقام جویی حکومت نظامی یا از انتقام جویی حکومت مارشل لا نجات داد. مگر امو ترکی از اولم گفته شد اثرات منفی و طویل مدتی از این سرتنبگی تا تیسا محسوس نشه. دمزی روزا کارمندای تندروی امامیه اسٹوڈنٹس که از طرف ایران پشتیبانی مشود د امامباره ناچاری نارهای توهین‌آمیز یا شعارهای توهین‌آمیز د خلاف ازی موی سفیدی قابل احترام ازمو جنرال موسی خان این شعارها را اینا دادن. هماینی بود نوشته اسحاق محمدی که ما برایشم د ازرگی ترجمه کدم. د آخر نوشته خو اسحاق محمدی امو کتابا و امو ویڈیوها را ایڈریس شده ده که امونا را بطور سند درباره ازی واقع 6 جولائی اسحاق محمدی نوشته کده. و ما 41 سال شده البته حاضره عبرت نمیگیره حاضره تا که نسل کونے شی همون نسل کی تحصیل کده همون نسل کی تعلیم یافته افغانستان را بگم تا که مو ختم نشنه حاضره گوجای نمیرسه.